حالتون خوب باشه. بچه‌ها این تصویری که دارید می‌بینید در مورد بازی بلاد استرایک، یه بازی شوتر بتل رویاله. این بازی قراره همزمان با وارزون موبایل لانچ بشه. این بازی شوتر خیلی خفنی داره و قشنگ انگار وارزون و کال آف موبایل با هم قاطی کردیم. این بازی اونقدر روونه که حتی الان جای کال آف موبایل گرفته، حتی اینکه کال آف موبایل 5 ساله داره این بازی آپدیت میشه و این بازی 5 ساله اومده، ولی شوتر این گیم از کال آف موبایل هم قوی‌تر و بهتره. اما این بازی مثل ایپکس لژند ناکام میمونه. میدونید چرا؟ چون طبق توییتی که سازنده های این بازی گذاشتن، قرار مپ شاتر آیلند یا همون ریورس آیلند خودمون به بازی اضافه بشه و خیلی از سبک بازی و موومنت، نشونه گرفتن، ایم، همه چیز شبیه به وارزون و کال آف موبایله. انگار با هم دیگه رو با هم قاطی کردن و این گیم قراره بند بشه به نظر من. محمود عزیز برو